سلام دوستان، امروز میخوایم درباره ژاپن باهاتون صحبت کنیم و بهتون بگیم که چطور ژاپن در مدت کمتر از 60 سال تونست از یک کشور قرون وسطایی به یکی از بزرگترین قدرت‌های زمانه تبدیل بشه. منبع ما در این ویدیو کتاب تاریخ تمدن نوشته آقای ویل دورانته. بر اساس افسانه‌های ژاپن وقتی خدایان می‌خواستن این کشور رو به وجود بیارن، نیزه خودشون رو تو آب اقیانوس زدن و از قطراتی که از نیزه خدایان چکید کشور ژاپن به وجود اومد. در اعتقاد ژاپنی‌ها امپراتور مقام خیلی والا و روحانی داره و امپراتور رو فرزند خدا میدونن. در طول تاریخ امپراتورهای ژاپن مقام و قدرت خودشون رو از دست میدن و شوگان‌ها یا همون فرماندهان نظامی اداره امور کشور رو به دست میگیرن. مقام شوگانی معمولاً بین خاندان‌های مختلف در ژاپن جابجا می‌شده و بر اساس جنگ‌های مختلف مقام شوگانی از یک خاندان به خاندان دیگه انتقال پیدا می‌کرده، ولی امپراتورها معمولاً عوض نمی‌شدن و شوگان‌ها مبلغی سالانه به امپراتور میدادن و امپراتور هم در امور کشور هیچ دخالتی نداشته. این روال ادامه داشت تا در سال 1852 فردی به نام هیدیوشی که کشاورززاده بود و به زور خودش رو تو صنف سامورایی جا داده بود، رهبری گروهی از یاغی‌ها رو به عهده میگیره و در ظرف کمتر از 3 سال نصف ژاپن رو فتح میکنه و مورد ستایش امپراتور قرار میگیره و مقام شوگانی رو به دست میاره. اون نصفه دیگه ژاپن هم در اختیار 2 تا خاندان دیگه بودن و هیدیوشی قدرتمندترین فرد در ژاپن میشه. در سال 1596 یک کشتی اسپانی به سواحل ژاپن نزدیک میشه و در سواحل ژاپن غرق میشه. حاکم اون منطقه تمام اموال کشتی رو تصاحب میکنه به بهونه اینکه این کشتی چون در آبهای ژاپن غرق شده پس تمام اموال کشتی متعلق به ماست. ناخدای کشتی به وزیر هیدیوشی شکایت میبره. وزیر از ناخدا میپرسه که پادشاه شما چطور مناطق مختلف رو در جهان فتح میکنه و ناخدا بهش پاسخ میده که پادشاه ما ابتدا مبلغانی برای ترویج دین مسیحیت به مناطق مختلف جهان میفرسته. وقتی تعداد مسیحیان تو اون منطقه زیاد شد، لشکری رو به کمک مسیحیان اون منطقه میفرسته و حکومت رو به دست میگیره. این سخن به گوش هیدیوشی میرسه. خود هیدیوشی اعتقاد دینی درست حسابی نداشت ولی معتقد بود که با دین میتونه به مردم حکومت کنه. در اون زمان اکثریت مردم ژاپن یا بودایی بودن یا آیین شینتو داشتن و درصدی هم مسیحی شده بودن. در واقع 30-40 سال قبل از به قدرت رسیدن هیدیوشی آیین مسیحیت در سال 1549 توسط فرانسیس زاویه به ژاپن رفته بود و تو این مدت حدود مسیحیان ژاپن تعدادشون به 150,000 نفر میرسید. هیدیوشی از این قضیه احساس خطر کرد. یه سری بهونه جور کرد، مثل اینکه آقا مسیحی ها گوشت گاو میخورن و اینا دارن به آیین ما توهین میکنن و حالا یه سری بهونه دیگه هم جور کرد و به مبلغان مسیحی دستور داد که 20 روز فرصت دارن که خاک ژاپن رو ترک کنن و بعد از 20 روز خونشون پای خودشونه. اقدامات هیدیوشی باعث شد که مسیحیت دیگه تو ژاپن گسترش پیدا نکنه. بعد از هیدیوشی درگیری‌هایی بر سر جانشینیش تو ژاپن اتفاق میفته که فردی به نام اییاسو از خاندان توکوگاوا قدرت رو به دست میگیره و شوگان ژاپن میشه. اییاسو در ابتدا با مسیحیت کاری نداشته ولی بعدا میبینه که مسیحیت باعث اختلاف در جامعه میشه و دستور میده تبلیغ دین مسیحیت متوقف بشه و به مسیحیای ژاپن میگه که یا ژاپن رو ترک کنید یا از دین خودتون برگردید و تمام مبلغان و کشیشان مسیحی رو دستگیر میکنه. بعد از مرگ اییاسو جانشینانش چون از مسیحیت خشم داشتن تمام مبلغان رو میکشن
و و سایر مسیحیای ژاپن که حدوداً 37,000 نفر می شدن در جزیره شینبا گرد میان و در اون جزیره استحکاماتی برای دفاع از خودشون می سازن. نواده ایاسو ایمیتسو سپاه عظیمی و برای در هم شکستن این استحکامات به جزیره شینبارا میفرسته و تمام این 37,000 نفر رو به زجر میکشه و چون احتمال میداده که کلیسای کاتولیک در این شورش دست داشته، تصمیم میگیره درهای ژاپن رو به روی اروپاییان ببنده و در سال 1639 انزوای ژاپن از جهان آغاز میشه. تقریباً 2 قرن به همین صورت سپری میشه و خاندان توکوگاوا کم کم ضعیف میشه تا اینکه در سال 1853 ناوگان آمریکایی که فقط شامل 4 کشتی و 500 خدمه بوده وارد آبهای ژاپن میشه. به شوگان ژاپن پیغام میفرسته که ما قصد جنگ نداریم ولی خواستار این هستیم که بنادر ژاپن به روی تجار آمریکایی باز بشه. در همین زمان شورش تایپینگ ها در چین اتفاق میفته و ناوگان آمریکایی به دریای چین میره، ولی مدتی بعد با تعداد کشتی بیشتری و هدایایی برای امپراتور به آبهای ژاپن برمیگرده و خواستار امضای قراردادی میشه. شوگان ژاپن هدایا رو برای امپراتور نمیفرسته ولی قرارداد امضا میکنه و بر طبق این قرارداد ژاپن متحد میشه که بنادرش رو به روی تجار آمریکایی باز کنه و آمریکایی ها و اروپایی هایی که در ژاپن مرتکب جنایت شدن را محاکمه نکنه و دست از آزار مسیحیان برداره و در مقابلش آمریکا متحد میشه که به ژاپن سلاح و کشتی جنگی بفروشه. این اتفاق یه شوک بزرگ برای مردم ژاپن بود و باعث بیداری مردم ژاپن شد و خیلی ها در ژاپن به این عقیده رسیدن که باید از قدرت غربی ها استفاده کرد و مانند اونا پیشرفت کرد. این طبقه به غربگراها در ژاپن معروف شدن. غربگراها معتقد بودند که باید قدرت رو از شوگان‌ها گرفت و به امپراتور واگذار کرد. اونا امیرای مناطق مختلف رو تحریک کردند و شوگان رو تحت فشار قرار دادن و یه سری حالا مبارزات انجام دادن که در نهایت در سال 1868 آخرین شوگان ژاپن قدرت رو به امپراتور واگذار میکنه و در این سال عصری در ژاپن آغاز میشه که به عصر امپراتور میجی معروف میشه. حالا غربگراها در شهرها و روستاهای مختلف تبلیغ میکردن که امپراتور مشیت الهی داره و دانش اون آسمانیه و باید از دستورات امپراتور بیچون و چرا اطاعت کرد. امپراتور میجی تعداد زیادی از کارشناسان غربی رو استخدام میکنه. اون احداث راهن و تلگراف رو به کارشناسان انگلیسی واگذار میکنه و فرانسوی ها رو مأمور تدوین قوانین ژاپن میکنه و بهداشت عمومی رو به آلمانی ها واگذار میکنه و از کارشناسان آمریکایی در تعلیم و تربیت استفاده میکنه. این کارشناسان خارجی دستمزد و حقوق بالایی رو دریافت میکردن و تقریبا 1/3 بودجه ژاپن صرف تامین دستمزد این افراد میشد. این تغییرات با مخالفت هایی هم روبرو شد و برخی از طبقات مثل طبقه سامورایی ها که کارکرد خودشون رو از دست داده بودن بر ضد امپراتور شورش کردند. اونا شورش تاتسومو رو به راه انداختن که در نهایت توسط غربگراها سرکوب شد و امپراتور زمین‌های امیران و خانها رو ازشون گرفت ولی اونا رو در صنایع شریک کرد. به این ترتیب حکومت ملوک الطوایفی در ژاپن برچیده شد ولی خاندان‌های مهم به دولت گره خوردند. سال 1889
اولین قانون اساسی ژاپن تدوین میشه و بر اساس این قانون امپراتور در رأس امور و خداوندگان و مایه وحدت ملت ژاپنه. ولی تدوین قوانین به عهده نمایندگان مردم قرار میگیره و تمام ژاپنی هایی که دارایی های اونا به حد معینی برسه حق رأی دارن و میتونن نمایندگانشون رو انتخاب کنن. ژاپنی ها هیچ وقت تحقیری که در سال 1853 توسط آمریکایی ها شدن و فراموش نکردن و همیشه به دنبال افزایش قدرت نظامی خودشون بودن و تا اینکه در سال 1894 چین که کره رو قسمتی از خاک خودش میدونست ارتشی رو برای مقابله با شورشیان کره ارسال میکنه. این کار چین به مذاق ژاپنی‌ها خوش نمیاد و ژاپن به چین اعلام جنگ میکنه و با سرعتی باور نکردنی چین رو شکست میده و چین رو مجبور به پرداخت غرامت میکنه و چین متحد میشه که استقلال کره رو به رسمیت بشناسه و منطقه پورت آرتور رو به ژاپن واگذار کنه. در این میان روسیه به ژاپن اخطار میده که از تصرف منطقه پورت آرتور صرف نظر کنه و در مقابلش از چین غرامت بیشتری بگیره. چون آلمان و فرانسه هم از روسیه حمایت میکنن، ژاپن مجبور میشه که تن به خواسته روسیه بده و از تصرف منطقه پورت آرتور صرف نظر کنه، ولی به شدت خودش رو برای جنگ با روسیه آماده میکنه. انگلیس چون میترسید روسیه به سمت هند پیشروی کنه، معاهده‌ای رو با ژاپن امضا میکنه. بر طبق این معاهده از سال 1902 تا 1922 اگر طرفین معاهده با کشوری وارد جنگ میشن و کشور رابعی وارد جنگ بشه، متحد میشن طرفین که به یاری دیگری بپیوندن. بر اساس این قرارداد اگر ژاپن با روسیه وارد جنگ میشد و کشور دیگری میخواست که از روسیه حمایت کنه، انگلیس متحد شده بود که به نفع ژاپن وارد جنگ بشه. در سال 1904 جنگ روسیه و ژاپن آغاز میشه و بانکداران انگلیسی و آمریکایی مبالغ هنگفتی و به دولت ژاپن وام میدن تا بر تزار روسیه پیروز بشه. دولت‌های آلمان و فرانسه هم می‌خواستن که به نفع دولت روسیه وارد جنگ بشن که دولت آمریکا اعلام میکنه اگر وارد جنگ بشین دولت آمریکا هم به نفع دولت ژاپن وارد جنگ میشه و این اقدام باعث میشه که دولت‌های آلمان و فرانسه وارد جنگ نشن. یه توضیح اینجا باید بدم که چرا اصلا منطقه پورت آرتور برای روسیه مهم بود. روسیه یه خط راهن سراسری از شرق به غرب روسیه کشیده بود که به راهن سیبری معروف بود و میخواست نیروهاش رو از شرق به غرب انتقال بده و پایگاه‌های نظامی زیادی رو تو قسمت شمال شرقی چین منچوری ایجاد کرده بود و میخواست در بندر پورت آرتور یک پایگاه دریایی خیلی بزرگی ایجاد کنه که هم بر دریای شرق مسلط بشه و هم جلوی پیشروی ژاپن رو بگیره. و از طرفی ژاپن هم چون خودشو مالک کره میدونست از اقدامات روسیه احساس خطر میکنه. به خاطر همین ژاپنی‌ها به پورت آرتور حمله میکنن و شکست سختی به روس‌ها میدن و این بندر و منچوری رو به اشغال خودشون در میارن. روسیه برای اینکه شکست خودش رو جبران کنه، ناوگان خودش رو از دریای شمال به سمت دریای ژاپن حرکت میده. این ناوگان بعد از طی مسیر طولانی و عجیب غریب که حدود 6 ماه طول میکشه به دریای ژاپن میرسه و در 27 مه 1905 جنگی بین ناوگان روسی و ناوگان ژاپنی در میگیره که این جنگ 48 ساعت طول میکشه و روس‌ها تو این جنگ شکست خیلی عجیب غریبی میخورن. این جنگ به جنگ دریای ژاپن معروف میشه. ژاپنی‌ها تو این جنگ 116 نفر کشته و 538 نفر زخمی میدن، ولی حدود 4000 روسی کشته میشه و 7000 روسی هم
اسیر میشه و همه کشتی‌های روسی به غیر از 3 کشتی یا غرق میشن یا به دست ژاپنی‌ها میافتن. بعد از شکست روسیه از ژاپن، تئودور روزولت رئیس جمهور آمریکا پادرمیونی میکنه و در بندر پورتموس مذاکره بین طرف روسی و ژاپنی صورت میگیره که طبق قراردادی که بسته میشه بندر پورت آرتور و کره به ژاپن واگذار میشه. شکست روسیه از ژاپن باعث تحول در جهان میشه و خیلی از کشورها ژاپن الگوی خودشون قرار میدن. تو روسیه یک شنبه خونین اتفاق میفته که فرد کشیشی به نام پدرگاپا مردم رو جلوی کاخ زمستانی تزار جمع میکنه و به وضعیت بد اقتصادی اعتراض میکنه که ارتش مردم رو به گلوله میبنده و در نهایت تعداد زیادی از مردم کشته میشن و این اقدام ارتش تزار باعث میشه که انقلاب مشروطه تو روسیه اتفاق بیفته. مردم چین وقتی میبینن که کشور کوچیکی مثل ژاپن تونسته روسیه رو شکست بده به فکر انقلاب میفتن و در ایران خودمونم مردم انقلاب مشروطه میکنن. سوالی که اینجا مطرح میشه اینه که چرا ژاپنی ها تونستن پیشرفت کنن ولی کشور ما نتونست پیشرفت کنه؟ به نظر من 2 عامل اصلی تو پیشرفت یک کشور نقش داره. یک، هدف اصلی حکومت اون کشور و 2، مردم اون کشور. مثلا برای کشوری مثل آمریکا که هدفش تامین منافع ملیشه، هر عملی که این منافع رو تامین کنه قابل توجیهه. برای ژاپنی‌ها هم همینطور بود. درسته ژاپنی‌ها توی مدت کوتاهی تونستن پیشرفت کنن ولی برای این پیشرفت خونهای بسیاری ریختن. اونا هزاران نفر غیر نظامی رو به همین بندر پورت آرتور کشتن و اونا در منچوری آزمایشگاهی درست کرده بودن که به جای موش از چینی‌ها استفاده می‌کردن. اونا دست و پای این چینی‌ها رو قطع می‌کردن که پزشکای خودشون بتونن عمل پیوند اعضا رو تمرین کنن و سلاح‌های میکروبی و شیمیایی خودشون رو همین چینی‌ها آزمایش می‌کردن. حالا از اون ور تو ایران هیچ وقت هدف حکومت‌ها پیشرفت نبوده. حالا در دوره قاجار به نحوی حفظ حکومت قاجار بوده که هر قراردادی رو میبستن و در زمان پهلوی یعنی زمان خود همین رضا شاه که به دوره سازندگی تو ایران معروف شده، خود رضا شاه هم از بیم این که افراد بر ضدش توطئه نکنن خیلی از افرادی که باعث پیشرفت ایران دون دوره شده بودن و به قتل میرسونه و تو نظام کنونی مملکت ما هم که هدف اصلی گسترش جهان شیعه است. حالا به درستی غلطیش کاری نداریم ولی هدف هیچ وقت پیشرفت نبوده. عامل دوم مردم اون کشورن. ژاپنیا عزت کشورشون خیلی براشون مهم بود و اونو به منافع فردیشون ترجیح میدادن. در برهه‌ای از تاریخ آمریکایی‌ها ورود ژاپنی‌ها رو به آمریکا ممنوع میکنن. این عمل به ژاپنی‌ها خیلی برمیخوره. تظاهرات عجیب غریبی تو ژاپن اتفاق میفته. چند نفر به همون شیوه سنتی ژاپنی خودکشی میکنن و در نهایت دولت رو مجبور میکنن، دولت ژاپن رو، که نسبت به این اقدام آمریکا موضع گیری کنه. حالا از اون ور بخوایم مقایسه کنیم با کشور خودمون، ایرانی ها افرادی بسیار فردگرا هستن و منافع فردیشون رو به منافع جمعی و کشورشون ترجیح میدن و معمولا هم در مواردی موضع گیری میکنن که منافع فردیشون به خطر افتاده باشه نه منافع ملیشون. دوستان از این قسمت آخر نظرات شخصی من بود. خیلی خوشحال میشم شما هم نظرتون رو در این رابطه برامون کامنت کنید و خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. در زیر همین پست لینک کتاب تاریخ تمدن، کتاب صوتیشو براتون قرار میدم و تا ویدیو بعدی فعلا خداحافظ.